اگه بهت بگم که 80% آدم‌های موفق دنیا اصلاً اهل صحبت کردن زیاد نیستن، چی بهم میگی؟ اگه بگم اون آدمی که توی جمعتون همیشه ساکته داره کل معادلات رو توی ذهنش مینویسه و نقشش رو میکشه، چی؟ ما عادت کردیم فکر کنیم کسی که بیشتر حرف میزنه بهتره و قوی‌تره. اما امروز میخوایم یه پرده رو بزنیم کنار و یه راز روانشناسی بزرگ رو فاش کنیم. این ویدیو در مورد خجالت کشیدن نیست، در مورد قدرت پنهان سکوته. قراره بریم توی مغز اونایی که کم حرف میزنن و بفهمیم چرا این افراد به ظاهر ساکت در واقع جزو قوی ترین و باهوش ترین های اطراف ما هستن. تا آخر این ویدیو با من باش تا بفهمی چطور میتونی این قدرت رو مال خودت کنی. بیاین اول یه سوء تفاهم بزرگ رو حل کنیم. وقتی میگیم کم حرف، منظورمون کسی نیست که از ترس حرف نمیزنه. منظور ما کساییه که انتخاب میکنن حرف نزنن. اونا بازیگر نیستن، بلکه مشاهده‌گر و تحلیلگر اصلی صحنه‌ن که چندین قدرت دارن. قدرت شماره 1: ابر مشاهده‌گرها. اولین چیزی که کم حرف‌ها رو متفاوت میکنه سیستم عصبیشونه. وقتی تو توی یه مهمونی پر سر و صدا داری با بقیه حرف میزنی، مغز اون آدم ساکت داره مثل یه دوربین مداربسته پیشرفته عمل میکنه. داره تمام جزئیات رو ثبت میکنه. کی داره به کی دروغ میگه؟ کی واقعا از این بحث خسته شده؟ زبان بدنی فلانی چی میگه؟ اونا قبل از اینکه حتی یه کلمه بگن، تمام اطلاعات لازم رو جمع کردن. واسه همین وقتی وارد یه بحث میشن، حرفشون بی ربط و سطحی نیست. مثل یه گلوله هدفگیری شده میخوره وسط هدف. این یعنی چی؟ یعنی اونا کمتر اشتباه میکنن و حرفاشون همیشه وزن بیشتری داره، چون قبلش 100 بار سنجیده شده. قدرت شماره 2: تصمیمات عمیق، نه سریع. یه تفاوت بزرگ بین مغز پرحرف‌ها و کم حرف‌ها اینه که کم حرف‌ها عاشق تأخیر انداختن توی پاسخ‌هاشون هستن. این تأخیر طلاییه. وقتی ما سریع جواب میدیم، معمولاً از بخش‌های قدیمی و هیجانی مغزمون استفاده می‌کنیم. یعنی همون چیزی که اول به ذهنمون میرسه. اما آدم‌های کم حرف اون لحظه سکوت رو به خودشون میدن تا اطلاعات بره توی قسمت‌های عمیق‌تر مغز، تحلیل بشه و یک جواب منطقی و کامل برگرده. مثال بزنم. توی یه شرایط بحرانی، اونی که داد و فریاد میکنه و راه حل‌های عجولانه میده، معمولاً وضعیت رو بدتر میکنه. اما اونی که چندین ثانیه ساکت میمونه و بعد با خونسردی یه جمله رو میگه، همون یه جمله قفل رو باز میکنه. اونا تصمیمات درست رو توی زمان درست میگیرن، چون به مغزشون فرصت نفس کشیدن میدن. قدرت شماره 3: سکوت، منبع کاریزمای پنهان. بذار صادق باشیم، کی جذاب تره؟ کسی که همه چیز رو همون لحظه مثل یه کتاب باز رو میکنه، یا کسی که مثل یه پازل حل نشده میمونه؟ کم حرف‌ها یه حاله از ابهام دور خودشون دارن. وقتی شما کم حرف میزنی، مردم ناخودآگاه فکر میکنن حتما چیز مهمی توی ذهنشه که نمیخواد بگه. این باعث میشه مردم بیشتر به حرفای تو گوش بدن، چون کمیاب و گرانبها میشن. کم حرف‌ها وقتی بالاخره تصمیم میگیرن حرف بزنن، همه سرتاپا گوش میشن، چون میدونن این کلمات قراره ارزشمند باشه. کاریزما همیشه از قوی بودن میاد و کم حرف‌ها قدرت رو با مدیریت ورودی خروجی کلماتشون نشون میدن. حالا که فهمیدی این سکوت چقدر قویه، بیاین ببینیم چطور میتونیم این قدرت رو تو زندگی خودمون به کار ببریم، حتی اگه کلاً پرحرفیم. تکنیک شماره 1: قانون 10 ثانیه طلایی. از همین امروز این تمرین رو شروع کن. وقتی کسی ازت سوالی میپرسه یا نظری میخواد، سریع جواب نده. 10 ثانیه مکث کن. لازم نیستی اون 10 ثانیه حرف بزنی یا حتی به طرف مقابل نگاه کنی. میتونی به نقطه خیره بشی و به بهترین و کاملترین جواب فکر کنی. این 10 ثانیه
فرصت میده که سیستم هیجانیت کنار بره و بخش منطقی مغزت فعال بشه. قول میدم این مکث کوتاه اعتبار حرفت رو 2 برابر کنه. تکنیک شماره 2: تمرکز بر گوش دادن برای درک کردن. اکثر ما وقتی کسی حرف میزنه فقط داریم گوش میدیم تا نوبت خودمون بشه که جواب بدیم. یعنی در واقع فقط داریم حرفهای طرف مقابل رو فیلتر میکنیم. از این به بعد تمام تمرکزت رو بذار روی اینکه واقعا بفهمی طرف مقابلت چی میگه. بذار جملهش تموم شه. حسش رو بگیر و بعد آروم اون 10 ثانیه طلایی رو اعمال کن. این هم باعث میشه آدم‌های دور و برت حس بهتری از توجه عمیق تو بگیرن و هم تو اطلاعات کاملتری به دست بیاری. تکنیک شماره 3: انتخاب‌های هوشمندانه. یاد بگیر که کجا باید انرژیت رو صرف کنیم. لازم نیست در مورد آب و هوا، ترافیک یا سریال شب قبل نظر بدی. فقط جاهایی صحبت کن که واقعاً میتونی تأثیری بذاری یا چیزی به اطلاعات جمع اضافه کنی. وقتی کلامت رو کم میکنی، تبدیلش میکنی به یک منبع کمیاب و ارزشمند. پس دوستان، دفعه بعد که توی جمعی دیدید کسی ساکته، یادتون باشه که اون فرد احتمالاً یه مغز فعال و یه نقشه توی سرش داره. سکوت ضعف نیست. یه استراتژی قدرتمند برای کسایی که میدونن چطور از اون استفاده کنن. حالا نوبت شماست که بهم بگین. تو بیشتر جزو دسته پرحرفا هستی که از سکوت فرارین یا جزو کم حرفایی که از قدرت سکوت لذت میبرن؟ نظراتتون رو حتما همین زیر برام بنویسین. خیلی کنجکاوم که بدونم. و اگه این ویدیو تونست حتی یه زاویه جدید توی نگاهت به خودت یا آدم‌های کم حرف ایجاد کنه و برات مفید بود، لطفاً با لایک کردن از این محتوا حمایت کن. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار و مراقب قدرت درونیت باش.